آجیل ها یکی از خوشمزه ترین و در این حال گرونترین خوراکی‌های شب عید هستن. در کنار اینکه کلی ارزش غذایی دارن، اگه درست انتخابشون نکنیم چه بسا نتیجه عکس بده و حتی باعث سرطان بشن که توی این ویدیو می‌خوایم در موردش صحبت کنیم. خب همونجور که میدونید آجیل ها شامل انواع تخمه ها و حالا مغزهای خوراکی و دانه ها و هسته ها و گاهی میوه های خشک شده هستن که حالا با یه نسبتی با هم ترکیب شدن و تو بازار ما انواعی که داریم حالا بیشتر به صورت تجاری میگن آجیل شور، آجیل شیرین، آجیل چهارمغز و این مدل آجیل ها هستن. ولی از نظر ارزش غذایی وقتی بخوایم به اونها نگاه کنیم، این آجیل ها بیشتر در دسته خب گروه چربی ها قرار میگیرن و جزء چربی های خیلی خوب هم هستن، یعنی دارای چربی های غیر اشباع بسیار مفید، در کنارش ویتامین های مثل ویتامین ای، مواد معدنی مثل آهن، روی، منیزیم و سرشار از مواد آنتی اکسیدان و پلیفنول های دیگه هستن که همه اینها کمک میکنه که آجیل در نوع خودش و در اصل یک ماده غذایی خیلی ارزشمند باشه. ولی اون آجیلی که تو موجود در بازار هست گاهی میتونه زیاد جالب نباشه. به طور مثال یکی از اصلی ترین نگرانی هایی که در رابطه با آجیل وجود داره بحث آفلاتوکسین. آفلاتوکسین یک سمی هست که از برخی از قارچ‌ها مثل حالا آسپریجلوس پلاگوس و انواع دیگه خب تولید میشه. این سم خاصیت جهش‌زایی و حتی سرطان‌زایی برای انسان داره و خب میتونه دردسرساز برای کبد و کلیه باشه. خب این از کجا سر و کله‌اش پیدا میشه؟ مغزها که در آجیل‌ها فراوانن به خاطر اون که سطح چربی خوبی دارن و از اون طرف گفتیم حاوی پروتئین و کربوهیدرات خوبی هم هستن، محیط آماده خیلی مناسبی برای بستر رشد انواع کپک‌ها هستن. وقتی در معرض هوا هم قرار میگیرن و مدت انبارداریشون هم درست شاید طی نشه، چه از همون مراحل ابتدایی تا انتهایی، خب همه اینها باعث میشه که کپک زدن در اینها اتفاق بیفته و این کپک‌ها حتی به میزان خیلی خیلی کم میتونه باعث بشه که خب سم آفلاتوکسین تولید بشه. متاسفانه این سم در حین حرارت دادن هم از بین نمیره، یعنی شما بیان آجیلتون رو بو بدین باعث نمیشه این سم از بین نره. البته میزان آفلاتوکسین تو همه مغزها به یک اندازه نیست. به طور مثال در بادام زمینی بیشترین مقدار رو ما داریم، چون اصلا نوع بادام زمینی رویشش در خاک است و بعد از اون در پسته است. به خاطر همین سعی کنید تا جایی که میشه از مغزها استفاده کنید که سربسته هستن و بافت چوبی دارن. دومین نگرانی که در خصوص آجیل ها وجود داره بحث بو دادن آجیل ها است. میدونید که ما دو نوع کلی آجیل در بازار داریم، آجیل های خام و آجیل هایی که حالا بوشون میدن. اصلا هدف از بو دادن اینه که ما عمر آجیل ها رو افزایش بدیم دیگه. میان توی فرایندی خب در حضور حرارت توی تابعی، حالا با اضافه کردن نمک و حالا گاهی آب لیمو و سرکه و مالتودکسترین برای اینکه نمک خوب توزیع بشه، شروع میکنن این آجیل ها و مغز ها رو خب حرارت دادن. این حرارت دادن باعث میشه که خب رطوبت اون آجیل ها کم بشه. خب با اضافه شدن نمک عمرشون هم افزایش پیدا میکنه، ولی خب کلی فرآیند بعدم اینجا اتفاق میفته. از جمله بدترین اتفاقایی که میفته، ما گفتیم کلی ترکیب خوب داریم مثل ویتامین ای، مثل پلیفنول، مثل آنتی اکسیدان، مقدار خیلی زیادشون در این فرآیند از بین میرن چون همشون حساس به حرارت هستن و این باعث میشه خب ارزش غذایی اونها کم بشه. ما این همه مغزیجات می‌خواستیم بخوریم به خاطر اینها و حالا داریم اونا رو دستی دستی از بین میبریم. از طرف دیگه این فرآیند باعث میشه یک سری ترکیبات بدم تولید بشه، یعنی در حضور قند، در حضور پروتئین های خود مغزها واکنش‌های مثل واکنش خب مایلارد شکل میگیره و این مایلارد باعث مثلا به وجود اومدن آکریل امید و هیدروکسی متیل فورفوران یا همون HMF میشه که هر دوش میتونن باعث سرطانزایی بشن. در خودشون توی ویدیو تهدیگ و همچنین ویدیو زولبیابامی ما صحبت کردیم. لینک دو تا ویدیو رو توی دیسکریپشن قرار میدیم، دوست داشتین اون ویدیو رو ببینید. و این تغییرات حتی بجز اون تغییرات بدی هست که ما به صورت دستی وارد کردیم، یعنی ما اومدیم یه نمک زیادی رو وارد این آجیلا کردیم که باعث میشه خب فشار خونمون بره بالا و از اون طرف قند ساده بهش اضافه کردیم. حالا برای خودمون خوب نیست، یعنی ما اومدیم عدد شوگر خودمون رو زیاد کردیم. ولی خب حالا راه حل چیه؟ ما چیکار کنیم که به یه آجیل سالم تری دسترسی داشته باشیم؟ چند تا پیشنهاد میکنم، اگه بتونید اونها رعایت کنید شاید به درتون بخوره. اول از همه سعی کنید تا جایی که میشه آجیل ها رو از مراکز معتبر بخرید. حالا این مراکز معتبر یا به صورت تجاری و بسته‌بندی شده هستن که این تجاری و بسته‌بندی شده ها خب تاریخ تولید دارن، تاریخ انقضا دارن، یه سری نظارت ها روی اونها هست که کمک میکنه شما یکم اعتمادتون نسبت به اونها افزایش پیدا کنه. یا اینکه میخواین فله بخرین، حتما سعی کنین از یک جایی که میشناسین و آجیلی که میخرین آجیل معتبری باشه، یعنی جزء دیگه تقلبای خیلی ضایع بازار مثل اضافه کردن رنگ و زردچوب و اونا بهش اضافه نشده باشه و حتما آجیلی که میگیرید آجیل تازه باشه. پس یکی منبع معتبر. دومین کاری که بکنید
سعی کنید تا جایی که میشه آجیلای خامو بگیرید به جای آجیلای بو داده، چون گفتیم که ارزش غذاییش بالاتره و از اون طرف خب تازه تر هم هستن اینها، چون عمرشون کوتاه‌تره. معمولا آجیلای همون سال هستن و تازه تر هستن و شما میتونید مطمئن تر باشید. از طرفی سعی کنید اون آجیل هایی که میگیرید به صورت مخلوط نگیرید، یعنی تا جایی که میشه بیاین ترکیبات آجیل خودتون انتخاب کنید و به صورت جداگانه خریداری کنید. یعنی مثلا بیاین تخم ژاپنی رو مثلا جداگونه خریداری کنید، تخم کدو رو جداگونه خریداری کنید، مغزها رو همچنین و اینا توی ظروف مختلف نگهداری کنید. موقع حالا شب عید هر موقع میشه به نسبت‌هایی که خودتون دلتون میخواد تقسیم کنید و قاطی کنید و بذارین جلوی مهموناتون. چرا؟ چون اگه اینها آلودگی هایی داشته باشن باعث میشه این آلودگی بین همدیگه پخش نشه و این خیلی کمک میکنه که شما جلوی آلودگی و فساد رو بگیرید. در مورد مغزام سعی کنید تا جایی که میشه اونها رو سربسته خریداری کنید، یعنی بادام رو به صورت کامل خریداری کنید، یا اگه گردو داخل آجیلتون میکنه اون رو به صورت کامل با پوست بگیرین و موقع مصرف، حالا یه روز قبل از مصرف اونو بیاین بشکنین و وارد آجیلتون کنین، چرا که گفتیم آلودگی های قارچیش خطرش خیلی خیلی میاد پایین‌تر. اگر هم میتونین یه بخشی از آجیلتون رو اختصاص بدین به میوه‌های خشک مثل مویز، مثل قیسی، مثل انجیر خشک، چرا که هم ارزش غذاییش میره بالاتر و همین که نیاز به برخی از اون ترکیباتی که گفتیم خب ممکن آفلاتوکسین بیشتری داشته باشن مثل بادام زمینی رو کمتر میکنه. حتما هم دقت کنین آجیلا رو که به صورت جداگونه بسته‌بندی کردید توی ظرف‌های دربسته و در محیط تاریک قرار بدین که عمرشون افزایش پیدا کنه. از طرف اگه خیلی دوست داشتین که این آجیلاتون رو حالا یه بویی بدین و رست کنین، سعی کنین به صورت خونگی و در مقدار کم این کارو انجام بدین و متناسب با نیازتون. در حد خیلی کم سعی کنین اونها رو یه مقداری بو بدین و خب حالا اون بافتی که دوست دارین بهش برسین و همون موقع هم استفاده کنین. زیاد در معرض هوا قرار نگیره که اون بحث اکسیداسیون اینها افزایش پیدا نکنه.